Bonjour à tous. سلام به همه. بازم دوستا به یکی دیگر از ویدیوهای آموزش زبان فرانسه به دری خوش آمدین. در این ویدیوم خواستیم یکی از فعلهای به قاعده را کار کنیم که فعل venir یا le verbe venir فعل آمدن است که به قاعده به خاطر زمانی که صرف شده اینجا ببینین شکلش تغییر کرده. اینجا ببینین venir است. زمانی که صرف میشه اینجا میبینین که ای او ان اس گرفته، در حالی که اینجا ای نداره. اینجا ببینین که این شکل عادی خود ورب است و اینجا زمانی که صرف شده. je viens من میایم. tu viens تو میایی. il vient آن مرد میآید. یا elle vient آن زن میآید. nous venons ما میآییم. vous venez شما میآیید. ils viennent آنها میآیند. elles viennent یا ضمیر زن ایرا کار کرده بودیم، ضمیر جمع مرد و زن. ils viennent اینجا قسمی که در افعال که با ای ار ختم میشد سرش کار کرده بودیم که ای ار حذف میشد به شخص اول دوم سوم اسم میگرفت، ولی اینجا همونطور است ای ار حذف میشه و اسم میگیره به شخص اول دوم و به سوم تی میگیره، به شخص اول جمع او ان اس میگیره، به شخص دوم جمع او زد میگیره و به شخص سوم جمع او ان تی میگیره. ان او ان تی میگیره. اینجا ببینید قسم از او البته از جمله افعال به قاعده است که زمان صرف میشه تغییر میکنه، اما باید بفهمین که همو اس ت او ان اس او زد یا او ان ت ان او ان ت اینجا گرفتم. je viens من میایم. tu viens تو میایی. il vient آن مرد میآید. یا elle vient آن زن میآید. nous venons ما میآییم. vous venez شما میآیید. ils viennent آنها میآید. elles viennent اینجا چند تا مثال آوردیم دوستا. je viens te voir demain. je viens te voir demain. voir دیدن که فعل دیدن یا le verbe voir ایرام کار میکنیم در یکی از ویدیوهای دیگه. اینجا فقط بفهمین je viens te voir demain من فردا به دیدنت میایم. je viens te voir demain من فردا به دیدنت میایم. tu viens d'où تو از کجا میایی. او یعنی کجا. اینجا قسمی که در ویدیوهای قبلی کار کرده بودیم که او اکسانت داره. اینجا اگر اکسانت نباشه باز یا مانا میته. متوجه باشین دوستا. tu viens d'où تو از کجا میایی. il vient d'Afghanistan او از افغانستان میآید. یا elle vient d'Afghanistan آن مرد یا آن زن از افغانستان میآید. و دوستا اینجا il vient d'Afghanistan ایترام میشه گفت که او از افغانستان است. معمولا به زبان فرانسه زمانی که میخوای یک کس ازش بپرسی که از کجا هستی میتونی بگویی tu viens d'où یا vous venez d'où vous venez از کجا. یعنی این معنا را میده که شما از کدام کشور هستین یا از کجا هستین. و ایترام میشه که il vient d'Afghanistan او از افغانستان میآید و
او از افغانستان میآید یا از افغانستان است. این را متوجه باشین که کس از شما اگر میپرسه که vous venez d'où یا tu viens d'où یعنی تو از کجا هستی. اینجا تو از کجا میایی اینجا ما آوردیم به خاطر که مثال با فعل آمدن میخواستم مثال بیارم، ولی این مثال ها رو آوردم خواستم تشریح کنم که بفهمین که دو معنی داره. tu viens d'où یک معنیش است که از کجا میایی و معمولا اینطور استفاده میشه وقتی که میگی tu viens d'où یعنی تو از کجا هستی. اینطور معنی میده. مثلا یک کس دوستت میشه، یک دوستت است میشناسیش، وقتی که میگه tu viens d'où یعنی منظور است که از کجا میایی فعلا، ولی در حقیقت tu viens d'où از کجا هستی. و il vient d'Afghanistan او از افغانستان میآید یا او از افغانستان است. مثلا یک کس میخواین معرفی کنین میتونین بگوین، اگر شما میخواین بگوین که ای از افغانستان است میتونین بگوین که il vient d'Afghanistan او از افغانستان است، یا elle vient d'Afghanistan یا خانم از افغانستان است، یا je viens d'Afghanistan من از افغانستان هستم. و آمدن هم بطور معنا میته je viens d'Afghanistan من از افغانستان میایم یا از افغانستان هستم. nous venons vous chercher à la gare. nous venons ما میایم، vous یعنی اینجا شماست. nous venons vous chercher à la gare یعنی ما آمیانه بگویم که ما میگه پشتتان میایم به ترین استیشن. اینطور معنا میته اگر آمیانه بگویم، یا ما به دنبال شما به ترین استیشن میایم. اینجا vous شماست. nous venons vous chercher à la gare. chercher یعنی جستجو کردن. زمانی که میگن جو cherche یعنی من جستجو میکنم یا در جستجو یک چیز هستم یا جو cherche. اینجا باز مثل اصطلاح واری است nous venons vous chercher à la gare. اصطلاح نیست ببخشید، خوب معنایش هم اونطور میشه. زمانی که میگه nous venons vous chercher à la gare یعنی ما به این معناست که شما که یک کس قرار دارین میفهمین که او کدام ساعت به ترین استیشن پایین میشه، باز شما میتونین بگین که nous venons vous chercher à la gare یعنی ما به دنبال شما به ترین استیشن میاییم. یا اگر به دوستتان میتونین بگوین که je viens te chercher à la gare. je viens te chercher à la gare. je viens te chercher جای مثلا میگن هر جایی که، یا میگن je viens te chercher à la maison ما پشت تو میایم به خانه. اینطور معنا میده. nous venons vous chercher à la gare ما به دنبال شما به ترین استیشن میاییم. vous venez de quelle ville. vous venez de quelle ville اینجا منظورش اینجا شما از کدام شهر میایید. اینطور است، ولی اینطور میشه که بگین vous venez de quelle ville یعنی شما از کدام شهر هستید. اینطور معنا میده. به این خاطر من این جمله را آوردم که دو معنا داره، اینا بفهمین مهم است. vous venez de quelle ville شما از کدام شهر میایید یا شما از کدام شهر هستید. ils viennent de l'est de la France. ils viennent de l'est de la France آنها از شرق فرانسه میآیند یا آنها از شرق فرانسه هستند. elles viennent de l'est de la France آنها، آن مردهای آن خانم‌ها از شرق فرانسه میآیند یا از شرق فرانسه هستند. به این خاطر این مثالا رو ما آوردم که مهم است چون دو معنا داره، میشه به دو طریقه استفاده شود. ils viennent de l'est de la France آنها از شرق فرانسه می باشند یا می آیند. je viens te voir demain من فردا به دیدنت می آیم، یا من می آیم فردا که تو را ببینم. اینطور میشه. tu viens d'où تو از کجا میایی یا تو از کجا هستی. il vient d'Afghanistan il vient d'Afghanistan آن مرد از افغانستان میآید یا آن مرد از افغانستان است. elle vient d'Afghanistan آن خانم از افغانستان است یا از افغانستان میآید. nous venons vous chercher à la gare ما به دنبال شما به ترین استیشن میآییم. vous venez de quelle ville شما از کدام شهر میآیید. ویل یعنی شهر، کل یعنی کدام. vous venez de quelle ville شما از کدام شهر هستید یا از کدام شهر می آیید. ils viennent de l'est de la France آنها از شرق فرانسه می آیند.
elles viennent de l'est de la France. آن خانم ها از کدام ببخشید از شرق فرانسه می آیند. Je viens te voir demain. Tu viens d'où? Il vient d'Afghanistan. یا elle vient d'Afghanistan. Nous venons vous chercher à la gare. La gare یعنی ترین استیشن. متوجه باشین که هیچ وقت بدون ارتیکل یا حرف معین استفاده نکنین، چون گار بگوین مانا نمیته، نمیفهمن. لگر بگوین واضح است که منظورتون است ترین استیشن است. لگر یعنی ترین استیشن. Nous venons vous chercher à la gare. ما به دنبال شما به ترین استیشن میاییم. Vous venez de quelle ville? Vous venez de quelle ville? Ils viennent de l'est de la France. Ils viennent de l'est de la France. Elles viennent de l'est de la France. Ils viennent de l'est de la France. تشکر دوستا. فراموش نکنین که چینل ما را سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بهتر و خوبتر براتون آماده کنم و تا ویدیوهای بعدی شما را به خداوند میسپارم. روز و شبتون خوش.